به خدا کرده آرامش وقت دل ها. سلام دوستان، خوب هستید؟ چه خبر؟ امیدوارم حالتون عالی باشه. دوستان، من مهندس جواد صداقت هستم، مهندس کامپیوتر و کارشناسی ارشد کامپیوتر شاخه نرم افزار. بسیار خوشحال هستم که خداوند بزرگ این توفیق رو به من داد که باری برای شما دوستان عالی فعالم و اینقدر ادامه ای و هوش مصنوعی به شما گفتم بخود اگر تا آخری ویدیو که بسیار خوب ای و هوش شما خواهم داد. دوستان، اگر کسی در فضا یا فضانوردی در فضا مریض شد، بعد چیکار باید کنیم چیکار کنیم مریض این فضانورد بیچاره؟ طبق تحقیقاتی که در دانشگاه ها و همکاری که بین وزارت بهداشت کانادا و انفرماتیک کانادا و ناسای آمریکا شد، یک ایستگاه‌های فضایی درست کردن در فضا و ایستگاه فضایی که پزشکایی مثل ربات درست کردن که آسیب‌دیدگی‌های سرپایی و مریضی‌های سرپایی رو ربات‌های پزشک درمان می‌کردن و خیلی نتایج خوبی گرفتن. موفق و پیروز و شاد در پناه خدا. ویدیو برای دوستاتون بفرستید و در گسترش علم و هوش مصنوعی ایران بزرگ قدرتمند. من خداحافظ. عزیز آقا، درست عشقا.